دستم سوزم که خیمگاه حسین سوخت دستم افتادن روی خاک دلم افتادن روی خاک دلم بار هم علم با ویل تا شهید شد عباس محترم با ویل تا شهید شد عباس محترم از بس که گفته بود سنان عمود و دید از بس که گفته بود سنان عمود و دید آن جسم نازنین شده بودی قدم قدم آن جسم نازنین شده بودی قدم قدم با ویل تا شهید ماشاءالله محترم با ویل تا شهید شد عباس محترم با ویل تا شهید شد عباس محترم آمد حسین پاک به بالین آن بگاد آمد حسین پاک به بالین آن بگاد بر تیز جان من که در آب خشکی دمد بر تیز جان من که در آب خشکی دمد با ویل تا شهید شد عباس محترم با ویل تا شهید شد عباس محترم با ویل تا شهید شد عباس محترم بنگر که طفلکان دم چادر ستادند بنگر که طفلکان دم چادر ستادند بشنو عمو تو خصوصا ز دخترم بشنو عمو تو خصوصا ز دخترم با ویل تا شهید شد عباس محترم با ویل تا شهید شد عباس محترم با ویل تا شهید شد عباس محترم دیشب ز سیغلی که تو داری و تو بدید دیشب ز سیغلی که تو داری و تو بدید گفتی اجازه بخش که دنیا کنم عدم گفتی اجازه بخش که دنیا کنم عدم یا عباس یا عباس دارم فدای عباس یا عباس یا عباس دارم فدای عباس یا عباس یا عباس دارم فدای عباس عظم اجوای یا علی مدد صلوات محمدی پسند خطر لعنة الله على القوم الظالمين وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون الزهراء الحسيني يا أبا عبد الله تراب بخلقم خشکده پسر نازدانت علی اصغر تراب بخلقم برنده نازدانت فرج آقای ما آقا امام زمان را معجل بفرما شب عاشورا شب شهادت ابا عبدالله الحسین حاجتمندان حاجتداران فرج آقامون مولامون مهد را از خدا بخوایم همه کنم اللهم کن ولی صلوات
سلامتی آقا امام الزمان تعجل در فرجش، سلامتی مسافرین شفای مریضان، سلامتی خودتون خانواده‌هاتون. 5 مرتبه این آیه شریفه رو تلاوت کنون، بگوید اما پروردگارا ما رو ببخش و بیامرز، عاقبت ما رو ختم بخیر فرما، دردهای ما رو دوا فرما، توفیقات ما رو زیاد کن، آنچه خیر است به ما عطا بفرما، آن ما رو از اهل بیت علیهم السلام جدا مفرما، در دنیا و آخرت دست ما را از دامن آل نام کوتاه مگردان، بین ما و قرآن و اهل بیت علیهم السلام انس و الفت بیشتری برقرار فرما. پروردگار آنچه تو بهتر میدانی سبب آدم شدن و بندگی بیشتر ما میشود به ما عطا بفرما. لذت گناه کردن را از ذائقه ما بگیر، سوز و عشق و عمل خالص به ما عطا بفرما. پروردگارا اگر این محرم آخر عمر ما را با توبه بمیران، آخرین کلام ما در این عالم و اولین کلام ما در روز قیامت نام حسین علیه السلام قرار بده. این نوکری را از ما قبول بفرما، دلهای ما را از محبت سرشار فرما، دنیا و عمر ما را عبادت و مرگ ما را شهادت قرار بده. از نسل ما دشمن اهل بیت علیهم السلام قرار نده، ما را از شر نیتهای بد، زبانهای بد، رفیق بد نجات بده، ما را جز عزاداران دوستان شیعیان حضرت ابی عبدالله حسین قرار بده. اللهم اغفر للمؤمنین والمؤمنات والمسلمين والمسلمات والأحياء منهم والأموات، تابع اللهم بيننا وبينهم بالخيرات، إنك مجيب الدعوات، إنك قاضي الحاجات، إنك على كل شيء قدير. اللهم ارزقنا توفيق الطاعات وبعد المعصية وصدق النية وعرفان الحرمة، واكرمنا بالهدى والاستقامة، وسدد ألسنتنا بالثواب والحكمة، واملأ قلوبنا بالعلم والمعرفة، وطهر بطوننا من الحرام والشبهات. إلهي يا حميد بحق محمد، يا علي بحق علي، يا فاطر السماوات بحق فاطمة، يا محسن بحق الحسن، يا قديم ذا الإحسان بحق الحسين عليه السلام. شهداء الله طيبين شهداء الإسلام حسين بن علي عليه السلام والسلام، شهداء الله الموت من رحم الله من يقرأ الفاتحة مع الإخلاص والصلوات.
امیدوارم نظری حاضر است در پایین اونایی که اشتها دارن میکنن پایین تشریف کنن و در ضمن حضرت محترم